درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت 16 از فصل 5، آخرین قسمت از فصل 5 دوره مقدماتی. موضوع این جلسه‌مون میثاق خصوصیات صنعت. میثاق خصوصیات صنعت میگه ویژگی‌ها و فرآیندهای هر صنعت، هر شرکت با یه شرکت دیگه متفاوته. ما از نظر نوع فعالیت شرکت‌های بازرگانی داریم، شرکت‌های تولیدی، پیمانکاری، خدماتی. خود بازرگانی‌ها میتونن بازرگانی خارجی باشن، خدماتی‌ها میتونن مثلا خدمات بین‌المللی ارائه بدن، تولیدی‌ها خودشون در صنایع مختلفی ممکنه فعالیت داشته باشن، صنایع غذایی مثلا خودروسازی و به اندازه همه کالاهایی که ما داریم مصرف می‌کنیم شرکت‌های تولیدی متنوع داریم. در همه شرکت ها بچه‌ها اومده یه فرایند و یه روند حسابداری پیاده سازی شده و همه این روندها مختص به اون شرکت های خاصن. هیچ روندی شاید شبیه به شرکت دیگه نباشه، البته نه که اصلا حسابداری هاشون شبیه به هم نباشه، اون اصول اولیه تو همه شرکت ها و در کل در حسابداری یکسانه، ولی رویه ها و روندها و اون فرایندها، مراحلی که در شرکت ها ساخته شده خب میتونه متفاوت باشه، مخصوصا توی پروسه بهای تمام شده. حالا این بهای تمام شده میتونه مربوط به تولید باشه، میتونه مربوط به پروژه باشه، میتونه مربوط به خدمات باشه. این بهای تمام شده خیلی تو شرکت ها میتونه متفاوت باشه. اصل خصوصیات صنعت چی میگه بچه‌ها؟ اصل خصوصیات صنعت میگه خب ما کلی شرکت داریم با فعالیت‌های مختلف، با فرآیندها و روندهای متنوع. مطمئنا یه جا حسابداری با تمام استانداردها و جزئیات و قوانینی که در اختیار ما قرار داره، باز هم در پیاده سازی یه رویه در یه شرکتی ممکنه به بنبست بخوره. ممکنه پیاده سازی یه روند حسابداری در یه شرکتی باعث بشه هزینه هامون بدتر افزایش پیدا کنه، یا اصلا اون خروجی گزارشات و دیتایی که ما لازم داشته باشیم و به ما نتونه بده. با استفاده از میثاق خصوصیات صنعت، من چند بار فکر کنم گفتم اصل خصوصیات صنعت، این اسمش در واقع میثاق خصوصیات صنعت، ما میتونیم استانداردها و اصول حسابداری رو تعدیل یا اصلاح کنیم به شرط اینکه اثبات کنیم روش جدید سودمندتره. میثاق خصوصیات صنعت بچه‌ها یکی از مهمترین میثاق‌ها در بحث مفاهیم اساسی حسابداریه و یه جورایی میشه گفت این میثاق اومده یه راهی رو برای ما باز کرده که ما بتونیم رویه‌ها و روش‌های جدید رو از خودمون ابداع کنیم، پیاده سازی بکنیم و در اصل داره به خود پیشرفت حسابداری همین میثاق کمک میکنه. چون اگه قرار باشه حسابداری ثابت باشه، قوانین ثابت بمونن، هیچ پیشرفتی در حوزه حسابداری ما نخواهیم داشت، ولی این میثاق اومده این کمک رو به ما کرده و این میثاق خصوصیات صنعته که به ما اجازه میده قوانین رو تعدیل بکنیم. فقط یه نکته‌ای در پیاده سازیش وجود داره، اینکه شخصی که تشخیص میده میتونه که بیاد اصول حسابداری رو تعدیل بکنه، اصلاح بکنه، باید واقعا شخص با تجربه‌ای باشه. یعنی همینجوری با یک دیدگاه خیلی جزئی نمیشه با توجه به میثاق خصوصیات صنعت بریم مثلا یه سری چیزا رو تغییر بدیم. فردا نرید یه شرکتی استخدام بشید بگید میثاق خصوصیات صنعت به من اجازه داده که مثلا دارایی ها رو ثبت پستانکار بزنم. نه، اینجوری عمل نمیکنه. باید حتما یه دیدگاه کلی از حسابداری داشته باشین، تجربه کافی داشته باشین، بتونید حالا یه سری روندها و رویه ها رو اصلاح بکنین، تعدیلش بکنین، بهترش بکنین، بهینه‌ترش بکنین. در واقع این قطعا این میثاق نمیاد اصول اصلی حسابداری رو زیر پا بذاره، بلکه با توجه به چارچوبای اصلی اصول حسابداری یه سری موارد ممکنه بهتر و بهینه‌تر بشن. و خیلی زوده ما بخوایم در مورد این میثاق خیلی صحبت بکنیم، چون فعلا شما در مرحله قرار دارید که دارید اصول اولیه حسابداری رو آموزش می‌بینید و منم صرفا در حد این که شما بدونید تعریف این میثاق چیه براتون این خصوصیات صنعت رو نوشتم، مگر نه زیاد روش متمرکز نشید، موضوع اصلی درس ما نیستش.
چند تا مثال براتون آماده کردم از میثاق خصوصیات صنعت تا یه درک بهتری بتونید نسبت به این میثاق پیدا کنید. مثال اول میگه در شرکت تولیدی کیک، شرکت تولیدی کیک با توجه به نوسانات بازار به دست آوردن بهای تمام شده کالای تولید شده براش سخته. بچه‌ها بذارید خلاصه‌شو بهتون بگم. یه شرکت تولیدی کیک داریم که داره کیک تولید میکنه. طبیعتاً برای اینکه بتونه کیک تولید کنه میره مواد اولیه میخره. خب بازار نوسان داره، مواد اولیه بالا پایین میشه و این مواد اولیه میرن تو انبارش، از انبارش وقت به وقت میرن و برای تولید استفاده میشن. مواد اولیه با یه نرخ خریداری نشدن، شاید تو انبارش 50 تا نرخ مختلف وجود داشته باشه و اون تایم تولید و خرید مواد اولیه‌اش هیچ وقت با هم دیگه همسان و یکسان نیستش. تو هیچ شرکتی اینطوری نیستش. به خاطر همین وقتی یه کیکی رو تولید میکنه دیگه حساب دستش نیست که از کدوم مثلا آرد برداشته، آرد مثلا 1000 تومانی برداشته یا 1500 تومانی برداشته یا ترکیب چند تا آردو برداشته. برای همین حساب کردن دقیق بهای تمام شده توی صنعت مثلا کیک و کلا صنایع غذایی خیلی سخته، همونجور که تو صنایع دیگه هم سخته البته. و میثاق خصوصیات صنعت چی میگه؟ میگه خب اوکی، ما بر اساس اصول حسابداری باید بیایم بر حسب قیمت خرید مواد مصرفی بهای تمام شدهمون رو حساب کنی. چون حالا همچین شرایطی پیش اومده میتونیم بر اساس قیمت روز بازار بهای تمام شدهمون رو حساب کنیم. مثال شماره 2. مثال 2 میگه در صنایع تولیدی بسیار پیچیده مثل صنعت خودروسازی که ما خب یه خودرو رو در یک مرحله تولید نمی‌کنیم. خودرو میره تو مراحل مختلفی، بدنش رنگ میشه، نمیدونم قطعاتش بسته میشه و کلی مراحل مختلف داره که خودم هم نمیدونم. محاسبه کالاهایی که مصرف شده، بهای تمام شده کالاهایی که مصرف شده، محاسبه حقوق و دستمزدی که کارکنان خط تولید اومدن رو بخش‌های مختلف کار کردن رو محصولات و ضایعاتی که تولید شده و اتفاقاتی که ممکنه بیفته، خب خیلی کار پیچیده و سختیه. به خاطر همین هیچ وقت نمیشه یه برآورد دقیقی از بهای تمام شده خودروهای تولید شده داشت. نه که نشه بهای تمام شده در آورده بچه‌ها، ولی منظورم بهای تمام شده خیلی دقیقه، بهای تمام شده که 1 ریال هم با اون چیزی که اتفاق افتاده مغایرت نداره. در واقعیت این کار به هیچ عنوان شدنی نیست، چون به هیچ عنوان نمیشه آمار تمامی اون خدمات و مواد مصرفی و سربار مصرفی رو در آورد و به صورت دقیق تسهیم کرد، سرشکن کرد روی محصولات تولید شده. به خاطر همین با توجه به اینکه این کار ناممکنه و شدنی نیست، ولی ما در حسابداری بهای تمام شده یه محصولات تولیدی رو نیاز داریم، میثاق خصوصیات صنعت با ما این اجازه رو داده که بیایم بهای تمام شده کالای تولید شده اون رو برآورد بکنیم و اصل محافظه کاری هم اومده باز این اجازه رو داده که برآوردمون یه برآوردی باشه که خب محافظه کارانه باشه و منافع شرکت رو بتونه حفظ بکنه. باز حالا مثالای دیگه هم میشه زد، فعلا مثال کم میزنم چون میثاق خصوصیات صنعت رو در سطح اینکه بخوام تعریف کنم براتون دوست داشتم بدونید که چی هستش، زیاد بهش فکر نکنید، بیشتر به فصلهای آینده و موضوعاتی که در پیش داریم فکر بکنیم. فصلهای آینده موضوعات هیجان انگیزتری رو خواهیم داشت. بچه‌ها فصل 5 تموم شد. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. سعی کردم مفاهیم اساسی حسابداری رو که واقعا یکی از موضوعات بسیار مهم در حسابداری هستش رو براتون تک به تک، جز به جز در هر قسمت براتون یکیش رو شرح بدم. از مفروضات حسابداری، از اصول حسابداری و میثاق‌های حسابداری سعی کردم با مثال تعریفایی رو براتون داشته باشم. امیدوارم که این فصل خوبی رو با هم دیگه پشت سر گذرونده باشیم. فصل 6 رو مجدد همراه من باشید. فصل 6 هم مثل فصل‌های گذشته در حسابداری مقدماتی به صورت رایگان منتشر خواهد شد. بچه‌ها فصل بعدی قراره که در رابطه با ساختار و کدینگ شرکت‌های خدماتی، تولیدی، بازرگانی و پیمانکاری صحبت بکنیم. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. تا ویدیوی بعدی و فصل آینده، خدا نگهدارتون.